هموطنان عزیز، دوره که چند پیشتر در سخنرانی ها و مراجعت نامه خود به مردم شریف تاجیکستان اظهار داشتم از آغاز هزاره نو و مخصوصاً از ابتدای سال 2020 وضع جامعه جهانی هم با سبب بحران شدید اقتصادی و مالیوی هم از نگاه امنیت هر یک دولت و به خطری سلامتی و حیات شهروندان آن نسبت به دوره جنگ دویم جهان خطرناک و وزنی‌تر گردیده ایستاده است. یعنی امروز اهل بشر از جمله تاجیکستان ما در وضع نهایت حساس و دشوار قرار دارد. از ماه دکبر سال گذشته بیماری سرایتی کرونا ویروس اول در کشورهای علاهده و در یک مدت کوتاه در تمام سیاره پهن گردیده حالا ساکنان دنیا را به تشویش و اضطراب جدی روبرو ساخته است. حکومت تاجیکستان از آغاز به عمل آمدن وضع ذکر شده تمام تدبیرهای ضروری را برای پیشگیری کردن پیدایش این بیماری عملی نمود. در نتیجه ما 4 ماه را در شرایط آرامی پس سر کردیم، ولی متاسفانه آخرهای ماه اپریل ویروس در کشور ما نیز پیدا گردید و تا امروز صدها نفر ساکنان مملکت با آن گرفتار شدند. ما برای تبابت بیماران و گرفتن پیش راه پهن‌شوی منبعث ویروس تمام امکانیت ها را سفربر کرده ایم. طبیبان در همه مؤسسه‌های طبی با این مقصد مخصوص گردانیده شده برای تبابت شخصان بیمار شب و روز زحمت کشیده ایستادند که با استفاده از فرصت به هر یک آنها سپاس و منتداری بیان میکنم و باور دارم که آنها من بعد نیز به سوگند کسبی خود صادق میمانند و به خلق تاجیکستان صافدلانه خدمت میکنند. وضعیت به میان آمده از هر یک ما تقاضا میکند که نهایت هوشیار و احتیاطکار و باز هم با صبر و تحمل باشیم. به واهمه و تهلکه داده نشویم و در لحظه های دشوار و وزنین در پهلوی یکدیگر باشیم. ما باید به خود باور داشته باشیم و با عزم قطعی بر ضد این بیماری مبارزه برده با دانش و تجربه و مهارت و ملکه خویش از این وضعیت رها شویم. در این مبارزه یگان فردی با ننگ و ناموس نباید تماشابین و بی‌طرف باشد. یک مسئله مهم را بارها گفتم و بار دیگر تاکید می نمایم که سلامتی هر یک انسان در دست خود اوست و از رعایت طلبات تازگی و بهداشتی وابسته می باشد. در نوبت اول ضرور است که توصیه های طبیبان یعنی تازگی دستها و نگاه داشتن فاصله هنگام صحبت و قاعده های بهداشتی شخصی در خانه، جایهای جمعیتی و هنگام سیر و گشت قطعاً رعایت کرده شوند. در خاطر باید داشت که این بیماری به واسطه از آدم به آدم میگذرد، یعنی سرایت کننده یا انتقال دهنده ویروس تنها خود انسان است. بنابراین ما با رعایت تازگی و قاعده های بهداشت شخصی باید همیشه در فکر خود
و اهل عائله‌مان باشیم و نگذاریم که ویروس پیش از همه در بین اهل خاندان ما پیدا شود. تکرار هم شود، بار دیگر همه شما هموطنان عزیزم را دعوت میکنم که ما باید بیش از هر وقت دیگر سرجم و متحد باشیم، اهلانه و صافدلانه زحمت کشیم برای تامین نمودن روزگار خود و هموطنانمان هرچی بیشتر مواد غذایی استحصال کنیم. موافق تحلیل و پیشگویی سازمان‌های بانفوذ بین المللی بعد سپری شدن موسم کرونا ویروس با سبب شدت گرفتن بحران اقتصادی و مالیوی، بیکاری، کمبود غذا و بالاروی نرخ‌ها، وضعیت در جهان باز هم وزدین می شود. از این لحاظ ما باید تمام ذخیره و امکانیت‌های خودمان را ثمرناک و عاقلانه استفاده کرده برای افزایش دادن حجم استحصال محصولات کشاورزی و تأمین نمودن بازار استعمالی کوشش نماییم. خاطر نشان می سازم که اگر ما به تهلکه و واهمه افتیم، یعنی از وضع امروزه به ترس و ناامیدی گرفتار شده کار نکنیم و محصولات استحصال نکنیم، زیان چنین عملی ما از خطر و ضرر کرونا ویروس به مراتب بیشتر خواهد شد. مهمتر از همه در این مرحله حساس ما باید دست یکدیگر را گیریم. کمک و غمخواری به یتیمان و معیوبان، شخصان نیازمند و بی‌سرابان و عائله‌های کم بضاعت را فراموش نسازیم. برعکس در این شب و روزها همت بلند باشیم، عملهای خیر و ثواب و احسانکاری را بیشتر نماییم. امیدوارم که در این کار خیر صاحبکاران باننگ و ناموس ما و دیگر شخصان وطن دوست و سخاوت پیشه مثل هر وقت پیش صف و نمونه خواهند بود. همچنین ما باید طبیبان را که امروزها برای سلامتی مردم شبانه روزی زحمت کشیده ایستادند دستگیری کنیم. هموطنان عزیز ما باور داشته باشند که مشکلات امروزه موقتی اند و حتما پس سر می شوند. مردم ما روزهای از این هم سخت‌تر را بارها از سر گذرانیدند و دل پرانه اظهار می دارم که ما همه یکجا مشکلات امروزه را نیز با صبر و تمکین، اراده مستحکم و سرجمع و اهلانه سپری میکنیم. ما باید به آینده نیک خودمان، فرزندانمان و تاجیکستان محبوبمان امید قوی داشته باشیم. اطمینان دارم که مردم سربلند تاجیکستان مشکلات موجوده را با حس بلند وطن دوستی و وطن پرستی و با اتحاد و سرجمی برطرف می سازند و تمام نیروی خود را می‌برد نیست و سمت آبادی وطن اجدادی و پیشرفت دولت صاحب اختیار خویش سفربر می نمایند. من در این لحظه های برای خلقمان دشوار شب و روز با مردم شریف تاجیکستان و در فکر هر یک فردی وطن هستم و به خاطر حفظ سلامتی و حیات ساکنان کشور تمام تدبیرها را اندیشیده ایستادم. بار دیگر همه سابقه‌داران جنگ و محنت و خلق عزیز تاجیکستان را به افتخار 75مین سالگرد غلبه بر فاشیسم
صمیمانه تبریک گفته به هر یک فرد کشور سلامتی بردوام، عمر با و برای تاجیکستان محبوبمان صلح و ثبات جاویدانه آرزو می نمایم. 75مین سالگرد جشن غلبه مبارک هموطنان عزیز.